خانوما بهترن یا آقایون؟ اجازه بدید من توضیح بدم. خانوما گفتم هیچ وقت پشت تو رو من نکنم. من از پشت خنجر نمیزنم. اما حواست جمع باشه. مواد لازم برای تهیه یک زن: قرقر یک خروار، زبون 3 متر، قرابت 1 دنیا، گرفتاری و مصیبت تا دلت بخواد. اما مواد لازم برای تهیه یک مرد، لطفاً مواد خود را هدر ندید. بله، مردها را باید کشت، جور دیگر باید زیست. من عاشق مردای نجیبم. اون مردی که انقدر نجابت و شرافت داره، تو خیابون داره راه میره، زیباترین زن دنیا رو میبینه، سرش رو میندازه پایین، میگه میرم جلوتر شاید یه خوشگل‌ترش میگه. بچه از باباش پرسید گفت بابا تو بهشتم زن و شوهرها با همن؟ باباش گفت پسرم اگر با هم بودن که دیگه اونجا بهشت نبود. السلام علیکم ایوه نرجو ان تصل في البغامة تحت الآن وفي تعجب من جملة مهني في تعجب که این عربا چه ندارن چجوری عدسه میکنن. لا تحسن